رادیو همراه، بفرمایید. سلام آقای دکتر، وقتتون بخیر. سلام، من بفرمایید. از اروپا مزاحمتون میشم. واسه فقط برمیختم که نمیدونم باید از کجا شروع کنم، چجوری راجب چی هست موضوع؟ آره، من یه رابطه یک سال و نیمه داشتم و حدود چهار پنج آره عزیز پنجشنبه در واقع رابطه هم تموم شده، کات شده و دیگه دوچار یه به هم ریختگی، یه سردرگمی. خیلی خوب، حالا به من بگید. صبر کنید، ما یه 14-15 دقیقه بیشتر وقت. شما چند سالتونه؟ من 44 سالمه. و اون آقا چند سالشونه؟ یک سال 3 ماه از من کوچیکتر. ایرانی هستن؟ بله. هر دوی شما چه مدتی اروپا هستید؟ من 20 سال، ایشون هم حدود 22 سال. هیچ کدوم از شما ازدواج قبلی داشتید؟ بله، من ازدواج کردم، جدا شدم، ایشون هم ازدواج کرده، یه دونه هم دختر داره، من بچه ندارم. ایشون دختر چند سالشه؟ 11 سال. با کی زندگی میکنه؟ یک هفته پیش مادرشون و یک هفته پیش پدرشون. هر دوی شما چی خوندید، چه میکنید؟ من ایران رشته گرافیک خوندم و اینجا پرستاری رو ادامه دادم و ایشونم ایران مهندسی برق خوندم و بعدم اینجا الان تو زمینه کامپیوتر و آیتی فعالیت. اگر درآمد شما 1000 یورو هست، درآمد ایشون چقدره؟ قطعا فکر میکنم 3-4 برابر من. اوکی. شاید هم میشه. دو تا دلیل اصلی که رابطه تموم شد چیه؟ من هیچ دلیل اصلی در واقع براش خودم براش ندارم. تقریبا 2 هفته پیش قرار شد که ما یک فاصله کوچیک از هم دیگه بگیریم و عید نوروز بود، قرار شد که یک فاصله کوچیک از هم بگیریم که در فکر کنیم، به دلیل که ما تو 2 تا شهر تو اروپا زندگی میکنیم ولی 2 تا کشور جدا از هم و فاصله بینمون هم حدودا 200 کیلومتر. زبان این 2 تا کشور متفاوته؟ زبان این 2 تا کشور هم آره هم نه، یعنی من با زبانی که توی این کشور هستم میتونم تو اون کشورم توی قسمت های زیادیش میتونم چیز بکنم، از همون زبان استفاده کنم چون اون کشور چند زبانه. اوکی، خب حالا چی بوده مشکلی که بینتون بوده؟ چرا خواستید فاصله فرصتی به هم دیگه بدید؟ خب مسئله سر اینه که ما خب با هم شروع کردیم، جسمی هم بسیار آدم جدی بودیم، دوباره یه رابطه جدی میگشتیم. فکر نمی کنم تو هیچ جای که ما دنبال این بودیم که یه وقتی با هم بگذرونیم، ولی خب به هر حال بود مسافت بود و اینکه خب من مرتب به خاطر اینکه شغلم هم پرستاری و شبکار هستم و اینا مرتب در رفت آمد بودم، یعنی هر وقت که از شبکار میمدم بیرون چند روزی که تعطیل بودم معمولا میرفتم اونجا. بعد از گذشت چند ماه من خب گفتم که با این وضع یه حالت محصل داره برای ما، هر وقت که ما بعد از یه مدت 10 روزه اینا هم دیگر رو میبینیم خب مشخصه که هیچ چیز خاصی به وجود نمیاد و همه چی گل و گلابه، باید یه کمی شبیه سازی کنیم تا ببینیم که آیا واقعا به شناخت بیشتری نسبت به هم دیگه برسیم. و همین مسئله باعث شد که خب من یه مدتی از کارم فاصله گرفتم، یه نوع مرخصی گرفتم و رفتم که بیشتر در کنار هم دیگه باشیم. در مدتی هم که با هم دیگه بودیم هیچ مشکل عدیده هیچ چیزی پیش نمید، ممکنه یه روز سر نمیدونم یه چیزی مثلا خیلی پیش پا افتاده با هم دیگه بحثمون شده باشه، ولی هیچ وقت هیچ دعوای بزرگ و هیچ چیزی بین ما نبود. و اینکه خب ما به این نشستیم که باید این زمان رو بگذرونیم و دو تا آدم بزرگ سالیم و بایستی به یه جایی برسه که مطمئن باشیم برای قدم بعدی که میخوایم برداریم، چون قدم هم من باید برمیداشتم، شما متوجه داشتن بچه و خانواده و فلان اینا نمیتونستن از اونجا تکون بخورن، در نتیجه این من بودم که بایستی خب به هر حال جا به جا میشدم. یکی از عواملی که بود اینه که من حیوان خانگی دارم،
ایشون مکررن به من گفتن که نه من پذیرای اینا نیستم و به هیچ عنوان نمیتونی تو اینا رو با خودت بیاری و باید یه فکری براشون بکنی و همشه از این یاد میکردن که یه مشکل بزرگه برای رابطه ما. خب مسئله بعدی این بود که خب من باید کارم اینجا ول میکردم و خب میرفتم اونجا وارد دوباره بتونم اونجا کار پیدا کنم و شروع به کار بکنم و نه خب نه سب کنیم بذار چون یه کمی وقتمون کم. اولا ماجرای حیوان مهم عزیز، من اینقدر زندگی های از هم پاشته دارم برای که اگر یک نفر در خانواده مخالف باشه دیر یا زود اون مسئله ای میشه که نمیشه حلش کرد. به علاوه این گونه که شما میگید شما بیشتر از یه حیوان هم دارید، ایشون هم که میگه من با این کار مخالفم، شما حاضر هستید که از اونا بگذارید به کسی دیگه بدید ازشون مواظبت کنن یا نه؟ من در واقع توی مدت هم که میرفتم خب کسی نارن و پیبون رو نارن مراقبت میرن، چون پرنده است من به خودم جا به جا نمی کنم توتی همو، ولی کن خب برام بسیار سخته کسی که حیوان خونگی داره شاید تو درست بکنه حس من اونو متوجه هستم. نه اینا رو کسی که حیوان خونگی داره معمولا ویژگی روانی خاصی داره. نه اون رو احسون نمی کنم. پس بنابراین پرنده هست و تو قفسه درسته؟ توی اتاق هستن. نه تو قفس، من حیوان تو قفس نگهداری نمی‌کنم. اوکی بسیار خوب. چند تا هستن؟ شت. اوکی. یعنی شما سه تا توتی دارید؟ بله. اوکی. و ایشون میگه اینو نمیخوام براش مسئله. آره. خب حالا بگذاریم. جان. اوکی. حالا دوم آخه شما چرا قراره که اینجا کارو ول کنید برید اونجا؟ شما اول کارو پیدا میکنید بعد میرید؟ چرا؟ بله خب عجله کردید کارو پیدا میکنیم و بعد یعنی بعد یه کاری پیدا کنم اینجا استفاده بدم. شما که گفتید خب حالا این که دو تا مشکل خیلی بزرگی نیست هست؟ خب حالا مسئله سر اینه که خب به هر حال برای من برداشتن این قدم خیلی قدم بزرگی بود و همیشه با خودم در چیز بودم، در این بودم که اگر رفتم نشد بعد کارم ایوینام هر از دست دادم، من تنها اینجا زندگی میکنم. خیلی هم سختی کشیدم تا امروز اینجا رسیدم. به شدت هم به این آدم علاقه مندم، علاقه نمیدونم بگم علاقه مندم بودم، چون بعد الان دیگه این حس در خودم از بین ببرم در واقع. و اینکه خب این زمان گذشت و من بعد از اینکه در واقع نتونستیم تصمیم بگیریم، با من بهش گفتم من اون حس لازم از تو نمیگیرم، اون سپورت لازم از تو نمیگیرم برای برداشتن این قدم. گفتش که من نمیدونم تو چی دنبال چی میگردی، چی میخوای. حالا نه ببین عزیز، متاسفانه من 5-6 دقیقه بیشتر وقت ندارم، به آخر وقتم رسیدم از این آره نه برای این گفتگوتونو به من نه معرفی نه گفتگوتونو من که شما چی گفتی اون چی گفتی مهم نیست، مهم این است که به چه نتیجه ای رسیدی. اوکی شما میگید که خب این کار انجام ندادیم، یعنی در واقع این قدم رو من بر نداشتم، درسته؟ بعد از گذشته اون زمانی که ما با هم دیگه دیدیم این قدم رو من بر نداشتم و دوباره من برگشتم اینجا سرکار و دوباره شد تماس، یعنی چیزای کوتاه‌تر که مثلا من بعد از تو تعطیلات که سرکار میام مثلا 2-3 روز برم اونجا، تا اینکه ما چند هفته پیش با هم دیگه مسافرت رفتیم، یه مسئله پیش اومد، من از ایشون سوال کردم که تو الان حست قسمت به این رابطه چیه؟ گفت برام کم رنگ شده و این برای من خیلی شوک آور بود. ازش توضیح خواستم، هیچ توضیح مشخصی نمیتونست به هم بده که چرا کم رنگ شده، خستم نمیدونم فلانم نمیدونم اینجور اونجور اینا. و من خب به یه جایی رسیدم گفتم دیگه واقعا وقتشه که تصمیم نهایی تو بگیری، اگر میخوای با این آدم باشی دیگه نمیشه، دل بکن از توتیه از هر چیزه و این قدم رو بردار. و رفتم و قرار شد که فکر کنیم و چند روز هم دیگه مهلت بدیم فکر کنیم و با راه حل برگردیم سمت هم دیگه. وقتی که من فکرامو کردم و قرار بود ایشون هم فکرشو بکنه و با راه حل برگردیم و من تمام اینا رو با خودم تست کردم، مرور کردم و به این نشستم که اوکی من خواهم قدم بعدی رو بردارم، ایشون یه طوری منو بلاک کرد و گفتش که نه من فکرامو کردم و نمیشه، الان نمیتونم حرف بزنم، بعدا حرف میزنم. بعد من برگشتم اومدم دوباره خونه خودم، بعد دوباره هی تماسای نصف نیمه، تا اینکه برگشت گفتش که نه من با این رابطه خوشحال نیستم و نمیخوام این کار و دیگه نمیخوام. بعد که من گفتم که خب من این کار میکنم، من تو چرا از من نمیپرسی راه حل من چیه، من خواهم این کار بکنم، گفت دیگه دیر شده، دیگه
دیر شده و من دیگه مایل به این. آخه شما راه حلی ندارید عزیز. راه حل اینه که خب من این قدم رو بردارم برم. نه نه اصلا راه حل نیست. نه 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 راه حلی پیما پیدا که شما اومدید از یه چیزایی بگذارید و ایشون هم که تا زمانی که شما میگفتید نمیدونم میگفته خیلی خوب با هم باشیم، وقتی گفتید میدونم میخوام بگذارم گفته نمیخوام. شما توی رابطه ای تو این سن و سال وقتی که یادم میگه نمیخوام برای چی میخواید اصرار کنید تا همه چیز رو هم به خاطر اون به هم بریزید؟ معلومه جواب نه دیگه، وقتی میگه نمیخوام ولی که اصلا تمام دکتر همه چیزای چارچوبای مغزی من به هم ریخته، اصلا نمیخوام خب بریزه خب چارچوبای مغزی شما به هم ریخته. چرا عزیز من مردم نیمی از مردم دنیا تو 70% ازدواج کردن ناراضیان، به 40-50% به هم میزنن یا نمیزنن، چیز عجیب و غریبی. خب نمیخواد طرف یه سال نیم با شما بوده میگه نمیخوام، شما چرا نمیخواد اینو بپذیرید؟ چارچوب مغزی تو برای چه به هم میریزه؟ شما خیلی هیچ وقت نباید یه دلیل منطقی داشته باشه برای کاری که انجام میده. ایشون همیشه اصلا از من میخواسته که من این قدم رو بردارم، حالا که بهش میگم من آمادگی دارم این قدم رو بردارم خب نظرش عوض شد. از مردم حاضر هستن بسیار کارایی بکنن، با یک کسی ازدواج کنن بعد سه تا بچه میارن، بعد از سه تا بچه بعد از 10 سال یا 20 سال جدا میشن. یعنی چی شما چرا فکر میکنید ایشون یه موجود ثابت جامدیه که همینه که از اول تا آخر باید این باشه؟ یادم این بر وقتی ببینید از ما تو دنیایی هستیم که اگر با شک باشه یا یه کمی مطمئن نباشیم نباید وارد ازدواج بشیم، بلکه میشه صبر کرد ببینیم چه میشه. شما چرا نمیخواید بپذیرید که به نظر میرسه که این رابطه به هم خورده و به هم ریخته؟ دلیل منطقی که اصلا معنی نداره، دلیل عقلی قرار نیست کسی بره. کسی میگه من تو رو نمیخوام، من یادم ها دلیل دارم برای خواستن نخواستن به این راحتی. برای تازه شما میدونید عزیز مردم با هم آشنا میشن، در مرحله آشنایی به قول معروف آتششون تند است و دلایل بسیار داریم علاقه میشن بعد به هم میزنن. شما نگاه کنید دور برتون، اگر 100 نفر آدم باشن ای بسا تو 500 تا رابطه رفتن هنوز 80 تاشون هم تصمیم نگرفتن با وجودی که 500 تا رابطه رو پشت سر گذاشتن. شما چرا انتظار جواب معقول و منطقی از کسی دارید؟ یه آدمی داره به شما میگه دو دلم نمیخوام، خود شما هم که تازه نگرانید که همه رو به هم بریزید تو خراب کنید بعد برید تو بعد از مدتی نشه هیچ وقت همچه حد نمیشه و همیشه به من همیشه آدمانم متهم کرد به کوتاهی کردن، به اینکه قدم بر نمیدارم. خب آره دیگه، برای که میخوام قدم بردارم میگه نه. خب برای که یک خیلی از اوقات از آغاز عزیزم یک کسی میتونه امسال کسی رو بخواد سال دیگه نه، این یک. دوم شما به مدتی گفتید من اینا رو باید به هم بریزم صبر کن تا بعد بهشون بعدم فکر کرده، اگر یک کسی منو خیلی دوست داره به خاطر من همه چیز رو به هم میریزه، سه تا توتی که سهله، سه تا خواهر برادرش هم رها میکنه. ببینید واقعیت رو نگاه کنید، بی خودی با باید و نباید کار نداشته باشید عزیز. واقعیت اونه که این آدم الان نمیخواد با شما برید اونجا ازدواج کنید، شما صبر کنید. نه ما نمیخواستیم ازدواج کنیم آقای دکتر، نه بحث ازدواج نیست، بحث نیست، ما خواستیم با هم توی زیر یک سقف زندگی کنیم. بحث ازدواج یعنی واقعا در این کلا خب چه فرقی میکنه؟ نمیخوام آخر ساعت دارم و نمیتونم چرا آدم ها با هم ادای ازدواج رو در بیارن ازدواج نکنن. حالا اون که با خودش مزایا و فوایدی داره، حالا اونو بگذاریم، عیب و ایرادی هم نداره. حالا وارد اون بحث نمیخوام با تو میشم. خواستید هم دیگه بیاد عزیز. حالا پرسشتون از من چیه؟ من یک یا یه دقیقه و نیم وقت دارم. من بیست سوال من پرسشم از شما والد نمیدونم جوری من جواب من میدم. شما صبر کنید ببینید چی میشه همین، و اگر خواستید یه وقت دیگه بیاد با جزئیات شما بگید کمی صبر کنید رو ببینید چی میشه. آره نه نه آخه برام جای سوال داره، یه سری از رفتارای ایشون یه سری از چیزای ایشون برای من الان مثل یه علامت سوال شده که آیا من اینها رو به موقع ندیدم. نه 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 خب حالا اون یه بحثی نیست که من بتونم بکنم. مثلا چرا یه دفعه ادعای کسی میکنی که من میخوام بدونم من به موقع دیدم یا ندیدم چه اهمیت داره؟ دو دفعه به شما این نکته گفتم عزیز، همیشه نتیجه مهمه. اینکه من چرا دیدم ندیدم چه جوری شد من آدما رو میشناسم، خب همین به دلیل نتیجه، به خاطر اینکه من با خودم فکر می‌کنم حتما یک ایراداتی در من وجود داره، من خب یک کارایی میکنم خب که منجر به این داستان میشه. خب حتما هست، ولی همه وقتی ازدواج میکنن دلایلی دارن، وقتی جدا میشن دلایلی دارن.
اون اگر من که نمیدونم از شما، از ایشون میتونید بپرسید اگر توضیح بدن، ولی اگه دلتون خواست با من صحبت کنید، البته نه با این نگاهی که دارید، شما یه جوری به موضوع نگاه میکنید که کمی به نظر من برمیگرده به ویژه شغلی و کاریتون که پرستاری هست، که با یه مقدار واقعیات مرگ و زندگی روبرو هستید که باید برای مرگ و زندگی هر دو تا دلیل باشه. میفهممتون. یه وقت دیگه بیاد با هم صحبت کنیم، چون مجبورم من خدافظی کنم، ولی خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم. من امشب فکر کنم شما دوباره هر برنامه داریم. من هستم. من سه شنبه، چهار شنبه، پنج شنبه و صبح جمعه هفته ای 7 بار برنامه رو دارم. هر وقت خوب آمدید. نه من میخوام خیلی زودتر، بخاطر اینکه خیلی سوالای بدون جواب آقای دکتر برامونده. حتما دارم صحبت